سلام بچه‌ها، چطورید؟ امروز برگشتیم با چالش امروز در خدمت شما هستیم با توحید، رامین، بهار، الناز. قراره یه چالش بریم، هر کسی از خودش یه صدا در میاره. What the fuck؟ از منم شروع میشه و هیچ کس نباید بخندم، همه پوکر فیس میشن. آماده‌اید که بریم شروع کنیم چالشو؟ حمید معصومی نژاد رام. اینم یادم رفت بهتون میگم که جایزه چالش این مسابقه 5 میلیون تومان پول نقده که همه با پوکر فیس باشن، ببینیم کی هست میشه. بذارید بریم سراغ مسابقه. از من شروع میکنیم، یه صدا در میاریم، ببینیم کی میخنده دیگه. آماده اید بچه‌ها؟ بله. بله کشتی ناخدا. من شروع میکنم. حمید معصومی نژاد رام. یا کریم چه خوره میکنی گربه شده. حمید معصومی نژاد رام. یک من یک بهار. برو بریم. 1 2 3. آنچه پایین جان میاو. یا کریم. میاو. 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 میخواد اذیت کنی؟ آره میخوام اذیت کنم. هوهو چی از 2 دقیقه بمون تو میاو. هوهو چی
میاو آه میاو. هوهو چی چی. سالا. عروس آقا بهار خندید. تو رفتی پایین. بابا این برگه من به خنده بهار خندیدم. گفتم تو خندیدی با عروس دو شد بهار. نه یک شد. دو شد. هوهو چی چی. پری دریایی امیرم داره میخنده ولی امیر امتیاز میگه آخرین نفر. دوستان دریایی. بلک فیس. چی بود الان خندیدی بابا کسی تو هم خندیدی بابا. همه خندیدن هیچ که امتیاز نگیره. بابا هلا از اول جملت رو بگو. اینا رو برای پشت صحنه میذاریم. برو یک دو سه. دیدم دیگه باید یه حرف ساپورت تورتوری. ناخدا جلال. میاو. کشمو آقا نمیشه اول چیزش کردن. بچه ها ما تصمیم گرفتیم جایزه رو بدیم به الا. هیچ امتیازی نگرفت ولی باعث خنده همه شد. اولین نفر رفت بیرون ولی همه از دست الناز خندمون گرفت. بچه ها به نظر جایزه بدیم به الا. واقعا من موافقم. یعنی الناز رفت، رامین رفت، بهار رفت، امیر رفت، منم رفتم. یه بعد ناخدا میشه بگی جمع کنی کارو. آماده اید بچه ها؟ بله کشتی ناخدا. خیلی بزرگ میگه. Meanwhile همینطوری که میبینید خیلی پوکر فیس هستم. پوکر فیسه ریده. بابا من چرا پوکر فیسم. بابا نه من جمله بندی رو این گوز فیسه تا پوکر فیس. سلام خیلی خوش اومدید. سه اخبار میگه سلام امیر مسئول نجات رو الان کیه؟ لازم بگیره یه جدی پریده. حاضرید بچه ها؟ الان گفت جملت بود؟ کشتی ناخدا. شما گفتی صدا در بیاری. صدا نمیه. صدا در میاره میگیره. همینطوری با پوکر دیگه فیس من این جدی خوار مادر. آقا